به نام دادار پاک رامش، با درود و عرض ادب و احترام خدمت مخاطبین ارجمند، همراهان ایران پایدار، مفتخریم از مجموعه ایران پایدار خدمتتون خوش آمدگویی کنم. امروز میزبان جناب دکتر کاظم ملازاده هستیم از شهر زیبای همدان. اگر اجازه بدید جناب دکتر دیباچه‌ای رو خدمتتون عرض کنم. ما بخشی در ایران پایدار داریم به عنوان تاریخ ایران. خوشبختانه مخاطبان ارجمند با این بخش آشنا هستن که در از تاریخ ایران رو تلاش میکنیم با بهترین و ارزنده ترین اساتید باستانشناسی، مورخین، تاریخ پژوهان به صورت روایی داشته باشیم، در از روایتی شفاهی از آخرین داده‌ها و شواهد تاریخی باستانشناسی با محوریت جغرافیایی سرزمین ایران سیاسی و ایران فرهنگی رو بتونیم ارائه بدیم. تا کنون هم 12 اپیزود از این مجموعه در اختیار مخاطبان در رسانه‌های اجتماعی یوتیوب، آپارات، تارنمای خود ایران پایدار، تلگرام و اینستاگرام و حتی به صورت پادکست قرار گرفته که امروز هم با این افتخار در خدمتتون هستیم که در حوزه تاریخ و باستانشناسی تمدن ما میزبان شما باشیم. برای همه ما بدون تردید کلام و حضور شما کلاس درسی خواهد بود که شناخت ما رو نسبت به ما بیشتر و بیشتر میکنه. من هم دبیر بخش تاریخ هستم، حامد کاظم‌زاده هستم، دکترا در حوزه خاورشناسی از دانشگاه ورشو دارم و پستاک تاریخ از دانشگاه اتاوا، هم اکنونم به صورت مدعو در دانشگاه تهران گروه تاریخ دانشگاه تهران مشغول به کارم. امروز این سعادت نصیب بنده کمترین شده که افتخار میزبانی جناب علی رو داشته باشم. دکتر ملازاده عزیز، مخاطبان همه جناب علی رو احتمالاً میشناسن، ولی اگر اجازه بدید به شرط ادب من هم چند جمله معرفی موجزی از شما ارائه بدم. همراهان ارجمندم، دکتر کاظم ملازاده همکنون به عنوان استاد در گروه باستانشناسی دانشگاه بوعلی سینا در همدان مشغول به کار هستند. ایشون همچنین هیئت تحریریه فصلنامه وزین مطالعات باستانشناسی تشریف دارن. موضوعات مورد مطالعه و تدریس ایشون بیشتر باستانشناسی پیش از تاریخ ایران در هزاره اول قبل از میلاد، باستانشناسی در دوره ماد و هخامنشی، جغرافیای تاریخی ماد، جوامع عصر آهن، بیشتر تمرکز ایشون رو حوزه غرب و شمال غرب ایران هستش، باستانشناسی ایلام، هنر و معماری بین النهرین در دوران تاریخی هستش که شاگردان زیادی رو تربیت کردن در این حوزه. از جناب دکتر در نشریات بین‌المللی و داخلی مقالات متعددی منتشر شده که در روشن ساختن برخی از سوالات ما به خصوص در حوزه باستانشناسی و تاریخ در عصر آهن و آغاز تاریخی ایران بسیار موثره. یکی از آثار ایشون که پیشنهاد میکنم به دوستداران میراث فرهنگی و باستانشناسی حتما تهیه کنند، کتاب باستانشناسی ماد هست که در نشر سمت به چاپ رسیده. همچنین کتابی دارن در یافته های نوشیجان سه که این هم کتاب وزینی هست برای کسانی که به تاریخ و باستانشناسی ماد علاقه دارن. دوستان و همراهان ارجمند، در این نشست هم تنها ما تلاش میکنیم که مسئله و کلیاتی از تمدن ماد رو آغاز کنیم. در نشست های آتی امیدواریم که بتونیم به صورت جزئی تر باز بگردیم به موضوعات مختلف در حوزه تمدن ماد. در پایان نشست هم میتونید سوالاتتون رو به صورت شفاهی یا کتبی بنویسید، از جناب دکتر بپرسید. من از شما استدعا دارم که در طول گفتگو و صحبت های جناب دکتر سعی کنید میکروفونتون خاموش باشه که باعث مزاحمت ایشون نشه. جناب دکتر، همطور که همه دوستان ما هم که امروز حضور دارن مستحضر هستن که برها مادی ها یا تمدن ما جایگاه مهمی در فرهنگ و تمدن ایرانی داشته، به خصوص به طور کلی به معنی خاص اون. در مورد تاریخ سیاسی و جغرافی تاریخی و باستانشناسی این دوره هم متاسفانه ابهامات اساسی وجود داره و قلمرو ایالت‌ها، مراکز حاکمیتی، ساختار اقتصادی و انسانی و اجتماعی اونم به صورت علمی آنچنان مورد مطالعه قرار نگرفته. حتی تاریخ ملی ایران به صورتی که در شاهنامه و تواریخ اسلامی از جمله طبری در از دیده میشه، از تاریخ پادشاهان ماد خالی است. متاسفانه آگاهی ما، حالا یا خوشبختانه متاسفانه شاید واجب مناسبی نیست، آگاهی ما از تاریخ ماد عمدتاً حاصل بازسازی قطعات ناقص از منابع میان رودان و یونانی متأخرتره. با اینکه با وجود پیشرفت‌های مختلف، با حفاریات مختلفی هم که در حوزه ایران و حتی خارج از ایران در حوزه تاریخ ماد انجام شده، هنوز اطلاعات ما
ناقصه. لذا با توجه به این مقدمه برای اینکه گفتگومون رو آغاز کنیم، چگونه این مردم ما، چگونه این تمدن حدود 3-4 سده پس از شروع زوال شهرهای عصر برنز در فلات ایران به تدریج وارد این سرزمین و سرزمین شدن، تمدن ایجاد کردن، چگونه تونستن این جغرافیای سیاسی تشکیل بدن، اصلا این جغرافیای سیاسی مجتمع در چه نواحی بوده، منابعی که ما در مورد این جغرافیای سیاسی داریم چی بوده، باستانشناسی ایران چه ابزاری رو در اختیار ما در مورد تاریخ ماد میذاره. این شاید سوال مقدماتی و کلی بود که میتونستم خدمتتون در ابتدا بپرسم. باعث افتخار هست که امروز در خدمتتون هستیم. خود جناب دکتر امروز از حکمتانه هستم، پایتخت پادشاهی ماد، پایتخت تابستانی هخامنشیان، ساتراپ نشین ایالت ماد از دوران هخامنشیان تا ساسانیا، که خودشون این گفتگو رو در مورد ماد انجام میدن. عذرخواهی میکنم جناب دکتر از این طولانی شدن مقدمه و سوال. ما در خدمت شما هستیم، تریبون در اختیار شما هستش. بعد از سلام علیک میتونید گفتگو رو آغاز کنید. خب با نام یاد خداوند بزرگ مهربان سلام عرض میکنم خدمت تمام عزیزانی که حضور پیدا کردن. سپاسگزارم از جناب دکتر کاظم‌زاده، دکتر فتایی که زحمت این برنامه رو کشیدن و برنامه های مشابهی که قبلا انجام شده و انشالله بعدن هم ادامه خواهد پیدا خواهد کرد. چون فرصت محدوده دیگه من بدون مقدمه وارد بحث وروده، چون باید مقدمتا ورود اقوام آریایی رو صحبت کنم خدمت شما. به اقوام ایرانی زبان تا اونجا که ما میدونیم حداقل تا دوره ایلام میانه که دوره پایانیشه خیلی از در منابع بهشون اشاره نشده، حضورشون در منطقه بر اساس مدارک زبانشناسی و مدارک دیگه که تاریخی هستن اثبات نشده و بر اساس تمام اکثر پژوهشگرا که اتفاق نظر دارن مهاجرت کردن به فلات ایران. حالا مقدمات زیادی داره، شواهد زیادی داره، ولی به نظر میرسه این اقوام حدود 1100 تا 900 قبل از میلاد مادها و پارسی‌ها وارد فلات ایران شدن و خود پارسی ها مادی ها بخشی از اقوام آریایی ها بخشی از اقوام هند و ایرانیان، هند ایرانیان بخش بزرگتری از اقوام که یک گروه البته بیشتر گروه زبانیان هند اروپایی ها محسوب میشن. وطن اولیه‌شون به احتمال خیلی زیاد جنوب دریاچه آرال تو منطقه آسیای میانه کشور ازبکستان امروزی بود. حالا به دلایل مختلف که میتونست افزایش جمعیت بشه، هجوم اقوام بیابانگرد بشه، شروع به مهاجرت به مناطق غربی تر کردن. مادی ها وارد فلات مرکزی و غرب ایران شدن. متاسفانه داده های باستانشناسی خیلی مستندی که زمان دقیقشون رو نشون بده ما در دست نداریم، ولی شواهد کلی از حدود چون اولین بار قرن 9 قبل از میلاد ما مدارک مستند اشارات آشوری به مادی ها رو داریم که دولتی محلی برای خودشون داشتن، طبیعتاً خیلی قبل از این تاریخ وارد شدن. مادی ها اشاره کردیم در مناطق فلات مرکزی، پارسی و غرب ایران، پارسی ها به سمت جنوب غرب ایران در حاشیه مرزهای ایلام حرکت کردند، در اونجا مستقر شدند. اما در مورد خود مادی ها، به مادی ها علارغم دوره کوتاه مدتی که حیاتی به عنوان یک واحد سیاسی مستقل داشتن، شاید مثلا از حدود اواسط قرن هفتم تا اواسط قرن ششم نهایت حدود 100 ساله، ولی علارغم دوره کوتاه مدتش در مقایسه با هخامنشی ها، در مقایسه با اشکانی ها، ساسانی ها یا دوره های قبلش مثل عصر آهن دوره خیلی کوتاهیه، ولی تاثیرگذاری های بسیار وسیع و دامنه داری هم در سطح ملی، هم در سطح فلات ایران، هم در سطح منطقه‌ای داشته. امروز که ما با یک ایرانی با یک فرهنگ خاص با یک زبان فارسی که در خدمت شما هستیم، پایه‌گذارش دولت مادی‌ها بودن که زمینه رو برای شکل‌گیری امپراتوری هخامنشی آماده کردن. مادی‌ها بودن که با ساقط کردن دولت امپراتوری استثمارگر آشور زمین‌های بسیار مساعدی در منطقه برای دولت‌های دیگه فراهم کردند. به همین خاطر
تاثیرگذاری خیلی فوق‌العاده‌ای در منطقه داشتن، تاثیرگذاری که دنباله‌دار بود. ولی متاسفانه علی‌رغم این اهمیتی که داشته، حالا به خاطر یه مقدار ضعف فعالیت‌های باستان‌شناسی و دلایلی دیگه، متاسفانه آنگونه که باید داده‌هاش مطالعه نشده، متاسفانه به خاطر اینکه داده‌های مکتوب ازشون نداریم، اطلاعات ناقصی ازشون داریم، و همین خاطر بازسازی تاریخ سیاسی ما، بازسازی سبک هنری ما و خیلی از جنبه‌های وجودی ما برای ما یه مشکل شده، موزل شده. ببخشید قبل از اینکه ادامه بدید، یه مقدار امکان داره دوربین رو باز وسط‌تر یا خودتون وسط‌تر تشریف داشته باشید؟ خواهش می‌کنم. چون بچه‌ها ریکورد می‌کنن راحت‌تر باشن. بله. ممنون، لطفاً. خوبه. خب با توجه به همه مسائلی که اشاره کردم، ابهامات بسیار بزرگی در بحث ما داریم. یکی از این ابهامات در بحث تاریخ سیاسی شه. همین امروز شما مثلا پژوهشگرایی که در سالهای اخیر در ارتباط با ماد نوشتن، بعضی ها تردید جدی در وجود پادشاهی ماد ابراز داشتن که این یه موزل بزرگتری ایجاد کرده. علی‌رغم کاوش‌های زیادی که در حکمتانه انجام گرفته، پایتخت درخور یا آثار درخوری از پادشاهی ماد به دست نیومده و همین خاطر ابهامات متأسفانه زیاد کرده. ما تاریخ سیاسی ما به دو تا روایت مختلف داریم. یه روایت یونانی ها رو داریم، یک روایت بر اساس منابع آشوری داریم. من بیشتر در اینجا میخوام بر اساس منابع آشوری صحبت کنم، چون همزمان با مادها هستن، استناد بیشتری داره. بر اساس منابع مادی ها، ما بر اساس منابع آشوری، البته منابع مادی ها رو من اگه بخوام اشاره کنم، ما متون آشوری رو داریم، بابلی رو داریم، عبری رو داریم، متون نقوش ورزسته هخامنشی رو داریم، نوشته های یونانیان رو داریم که مخصوصا هرودوت رو داریم، داده های باستانشناسی، داده های زبانشناسی رو داریم که اینجا بیشتر تکیه میکنم بر داده های آشوری که همزمان هستن، سندیت بیشتری دارن، چون متون منابع یونانی حداقل 70-80 سال بعد از مادها نگاشته شده، طبیعتاً اون استناد کافی رو نداره. ولی منابع آشوریشون تقریباً به مدت بیشتر 100 سال از حیات ما همزمان با مادها رو پوشش میده، قابل اعتماد تر، هرچند حالا خیلی از جزئیات درش دیده نمیشه و خیلی از موارد و حالا چه آگاهانه چه ناآگاهانه آشوری ها بهشون اشاره نکردن. بر اساس منابع آشوری ما میتونیم دوره حیات ما رو به چند دوره تقسیم کنیم. یک دوره که مادی ها به صورت دولت از زمان ورودشون تا زمان تشکیل دولت و اتحاد بین مادها و اقوام دیگه منطقه، به صورت ایالت ها و دولت های کوچیک و محلی زندگی میکردن. این تاریخشون تا حدود 674 قبل از میلاد مادها چنین وضعیتی داشته. از حدود 835 تا این تاریخ که آشوری ها بارها به مادها اشاره میکنن، در هیچ کدوم از این اشارات که مربوط به پادشاهان مختلف آشوریه، هیچگاه به دولت واحد و بزرگ ماد اشاره نشده، به هیچ اتحاد بزرگ اشاره نشده. به همین خاطر حداقل تا 674 ما میتونیم مطمئن باشیم که پادشاهی بزرگی مادها نداشتن. این دوره اولیه‌اش که اشاره کردیم، حتی بعضی از ایالت‌ها تابع آشور بودن، بعضی‌هاشون علیه بعضی‌هاشون درگیر بودن، بعضی‌هاشون متحد هم دیگه بودن. تو این تاریخ حداکثر گسترش غربی مادها تا منطقه کنگاور بود، در مناطق شرقی‌تر حداقل تا منطقه تهران، شاید تا منطقه سمنان هم کشیده می‌شدن. از شمال، از قسمت‌های جنوبی‌تر تا منطقه اصفهان و کاشان به احتمال خیلی زیاد بخشی از قلمروشون بودش. ولی در حالا اشاره خواهم کرد، در دوره بعد این گسترش بیشتر پیدا می‌کنه. در سال 674-72 ما اشاراتی به اتحادیه قبایل مات، مانا و سکایی‌ها علیه آشور داریم. این زمینه شکل‌گیری پادشاهی مات می‌تونه برای ما باشه. متاسفانه چون آشوری ها توی این مقطع ضربه هایی به نظر میرسه از این اتحادیه خوردن، خیلی روشنگر به وقایع و شکست های خودشون اشاره نکردن.
ولی اگه ما بازسازی کنیم سیر وقایع که در سال 616 ما تبدیل به یه ابرقدرتی در منطقه شده و به آشور حمله کرده، متوجه میشیم که این اتحادیه زمینه شکلگیری پادشاهی قدرتمند فراهم کرده. این پادشاهی قدرتمند دولت‌های محلی مثل الیپی، پادشاهی مانا و غیره رو تابعیت خودش در آورده و این موقعیت پیدا کرده که به آشور حمله کنه، هرچند با اتحاد با بابلی ها. البته این قدرتشون آنگونه بود که بابلی ها علی رغم اینکه مادی ها رو به صورت به نظر میرسه عمد نادیده گرفتن، ولی در اون جنگ اول که علیه آشوری ها داشتن به تنهایی موفق به شکست آشوری ها شدن. بنابراین نشون میده مادی های متحد در 616 یک قدرت بزرگ، پادشاهی بزرگ بودن. بعد از این واقعه و شکست آشور، متاسفانه منابع ما در ارتباط با مادی ها کاهش پیدا میکنه، مخصوصا به خاطر از بین رفتن منابع آشوری، تا حدود 550 که خود مادها توسط کوروش ساقط میشن. یک دوره نسبتا تاریکی داریم، ولی همین دوره تاریک هم بر اساس شواهد و رویدادهایی که از در ابتدا و در انتهای این دوره است میشه بازسازی کرد. بابلی ها اشاره میکنن بعد از ساقط کردن آشوری سرزمین های خودشون بازگشتن و بعضی از محققین چه باستانشناس چه مورخ اعتقاد دارن که به خاطر دشمن مشترک این اتحادیه تشکیل شد، ولی بعد از این تاریخ مادی ها بازگشتن به زندگی قبایلی و دولت های محلی خودش، و به همین خاطر که شما آثار درخور شأن یک پادشاهی بزرگ از مادی ها ندارید. ولی شواهد مختلف مخالف این رو نشون میده. علارغم گفته بابلی ها، ما نشانه حضور مادی ها رو در شمال سوریه داریم، در منابع بابلی هم اشاره شده. یکی از دلایلی که بابلی ها در منابع متونشون به این دوره ماد اشاره نمی کنن، اونا عمدن میخواستن دشمن خودشون رو نادیده بگیرن. بعد از اتحادیه اولیه علیه آشور با منافعشون با مادی ها تصادم پیدا کرد، به خاطر این مادی ها تبدیل به دشمنشون شدن و در کتیبه‌هاشون چند جا به این موارد اشاره شده. به همین خاطر به صورت آگاهانه دشمنشون رو کوچیک دیدن یا نادیده انگاشتن. به همین خاطر متاسفانه علارغم نزدیک به 1000 کیلومتر مرز مشترک، در متون بابلی کمتر به اینا پرداخته شده. ولی شواهد مختلف اشاره کردم، امروز هم داده های باستانشناسی به دست اومده، داده های زبانشناسی داریم. گسترش اقوام کرد ایرانی در کردستان عراق، در قسمت جنوب شرق ترکیه، در شمال سوریه دقیقا منطبق به گسترش مادی ها در این مناطقه. اشارات هرودوت به حضور مادی ها در شرق ترکیه، با توجه به اینکه هرودوت از خودش از ساکنان آسیای صغیر بود، طبیعتا تو این زمینه نمیتونسته فقط به شایعات یا نوشته شنیده ها اکتفا کنه، همشون نشون میده که مادی ها بعد از این در این دوره تاریک پادشاهی بزرگی شکل دادن که تا قسم رودخانه هالیس یا قزل ارماق امروزی ترکیه، شمال عراق، قسمت شمال سوریه، از قسمت شرقی تر به نظر میرسه تا نزدیکی مرزهای ترکمنستان گسترش پیدا کرده بودن. پادشاهی های الیپی، پادشاهی های مانا، اورارتو بخشی از این قلمرو بوده تو این دوره. و اگه هرودوت هم باز باور داشته باشیم و به نوعی اشارهی که در متون بابلی به شورش پارسی ها علیه مادی ها انجام گرفته، گستره مادی ها در قسمت جنوب غربی تا نزدیکی خلیج فارس هم تو این دوره کشیده می شده. اما چرا از این پادشاهی بزرگ ما آثار درخور ارزشمندی در شأن این پادشاهی نداشتیم؟ به خاطر دوره خیلی کوتاهشه. مادی ها تا 585 درگیر جنگ با لیدی و مناطق کشورگشایی بودن، یعنی دوره
سکون و دوره ثباتشون بیش از 35 سال نبود. در این دوره 35 سال هم فرصت چندانی برای خلق بناهای یادمانی بزرگ، آثار تمدنی و موارد مختلف امکان پذیر نبود. همان گونه که بسیاری از در دوره هخامنشی هم بسیاری از ساختارها توسط داریوش ایجاد شد، نه توسط کوروش و کمبوجه که بیشتر زمانشون صرف کشورگشایی شد. و همین خاطر علارغم میگم فرصت زیر پرداختن به خیلی جزئیات نیست، ولی در این که مادی های یک پادشاهی بزرگی داشتن برای این دوره انتهاییشون، یعنی از 612 تا 550 و پایتختشون حکمتانه در منابع مختلف بهش اشاره شده، در این شکی نیست. در بحث جغرافی و تاریخ حالا به قلمروشون خیلی کلی اشاره کردم، ولی یکی از بحث‌های خیلی پرچالش در مورد پایتخت ماتهاست. علارغم اینکه خاطر حکمتانه هیچ وقت در منابع به فراموشی سپرده نشد، در تمام منابع از منابع بابلی گرفته، کتیبه بیستون گرفته، منابع عبری گرفته، منابع یونانی گرفته، تا دوره‌های خیلی معاصر به حکمتانه اشاره شده، ولی متاسفانه در طی کاوشایی که بیش از 100 سال در همدان سابقه داشته، متاسفانه لایه پابرجایی از این حکمتانی مادی به دست نیامده. هرچند کاوشای میدان مرکزی شهر همدان در سالهای اخیر، حالا کاوشای ناتمامی که دکتر ملکزاده در تپه حکمتان انجام داد، چشمنداز روشنتری برای پیدا کردن استقرارهای دوره ماد به دست اومده، ولی به هر حال با توجه به شواهد موجود نشون میده که پایتختشون مطمئنا در حکمتانه بوده. هیچ جابجایی در حکمتانه در طول تاریخ نداشتیم، هیچ وقت هم از صحنه تاریخ محو نشده. با توجه به شواهد آشوری، متن هرودوت که اشاره میکنه که پایتخت ماد بر بالای تپه قرار داشته، شواهد آشوری هم نشون میده تمام استقرارهای این دوره، البته ارگاه کومتی، بر بالای ارتفاعات قرار داشتن. بنابراین میتوان گزینه‌هایی برای پایتختیش مطرح کرد که تپه مصلا، تپه حکمتانه، تپه پیسا و تپه‌هایی که در پیرامون هستن گزینه‌هایی که هستن مطرح شده، ولی با توجه به جزئیاتی که الان در کتاب باستان‌شناسی مادم اشاره شده، تپه مصلا مهمترین گزینه برای جایابی ارگ حکومتیشه، مخصوصا با توجه به اینکه تا دوره قاجار، زمان آقا محمد خان قاجار، ارگ حکومتی شهر همدان بر بالای تپه مصلا قرار داشته. بر اساس مدارک تاریخی دیگه، حداقل از دوره هخامنشی تا دوره‌های قبل از انقلاب، بناهای تاریخی بر بالای، آثار تاریخی بر بالای تپه مصلا بوده. تپه حکمتانه اگه آثار دوره اشکانیش رو برداریم، تپه مناسبی برای ساخت ارگ حکومتی وجود نداره. به همین خاطر به احتمال خیلی زیاد محل ارگشون بالای تپه مصلا قرار داشته، به خاطر ساخت سازهای بسیاری که از دوره هخامنشی تا به امروز بر بالای این تپه صورت گرفته. متاسفانه معماری خشت گلی دوره ماد از بین رفته، استقرار مردم عادی به احتمال خیلی زیاد در کناره این تپه و در زیر بافت سنتی امروز همدان قرار گرفته، که کاوشای محوطه میدان تا حوک حاشیه این قسمت هست، مدارک سفالی زیادی از دوره ماد به دست داده. یه خلاصه هم در مورد باستانشناسی هنرش اشاره کنم، بعد در خدمتتون هستم. به این متاسفانه علارغم اون گستره بزرگی که ماتا داشتن، تعداد محوطه‌های کاوش شده ماتا بسیار بسیار اندکه، و همین خاطر ما بر اساس شواهد بسیار کوچیک داریم بازسازی هنری می‌خوایم، بازسازی باستانشناسی بکنیم. ولی همان گونه که حالا تو بحث‌های دیگه مطرح شده، در زمینه سفالگریشون، معماریشون، ماتا صاحب سبک بودن. نمونه‌های مختلفی در معبده‌های مثل نوشیجان تپه، گودین تپه، حاجی خان و موارد جدیدن در بیرون از مرزهای سیاسی مثل تل قبه در عراق و اولوغ تپه در ترکمنستان به دست اومده.
در زمینه سفالگری هم یک سنت سبک سفالی خودشونو دارن که در اکثر محوطه ها میشه هم از نظر شکل هم از نظر ساختار تزیینات این سفالو شناسایی کرد، متمایزشون کرد از سفالهای اقوام دیگه منطقه. ولی متاسفانه در بحث هنری، سبک شناسی هنری، البته به غیر از سفال معماری که اونام به نوعی هنر محسوب میشن، در جایگاهی قرار نداریم که یک سبک خاص هنری رو مشخص کنیم، چون تعداد اشیایی که هنری که از این دوره به دست اومدن بسیار شاید نادر باشه، مخصوصا که اکثر محوطه‌های کاوش شده شون خالی از آثار هنری بودن. یعنی جا مثل نوشیجان تپه تقریبا جاروب شده بودن، چیزی شما دستتون نیست. زمانی میتونید یک سبک هنری رو مشخص کنین که به تعداد زیاد در محوطه‌های مختلف به دست بیاد، بعد از تکرار یک سری شاخص‌ها شما یک سبکی رو مشخص کنین. متاسفانه ما در طی البته 100 سال گذشته از هنر بارنت که مقاله که نگاشته شده تا کتاب هنر مادر خامنشی گیریشمن، آثار زیادی به ماتا نسبت داده شده، ولی مطالعات سالهای بعد تقریبا بسیاری از این آثار رو از حیطه مطالعات مات خارج کرده. به همین خاطر امروز یه کاسه خالی از آثار هنری برای دوره ماد بر جای مونده. البته میگم بخش مهمیش به خاطر ضعف فعالیت‌های باستان‌شناسیه، وگرنه در حوزه قلمروی که اشاره کردیم برای پادشاهی ماد مطمئناً چند هزار محوطه اسراهن سه همزمان با دوره ماد میشه پیدا کرد که انشالله بتونه این کاوشه ادامه پیدا کنه به نتیجه‌ای درخوری برسه. حالا انشالله که بتونه این کلیات مفید واقع شده باشه، هستم در خدمت شما با سوالاتی که شما یا بینندگان عزیز خواهند داشت. خواهش میکنم. جناب دکتر خیلی سپاسگزارم از خدمتتون، ممنون از توضیحات مبسوطتون. ما اتفاقا استاد و برادر ارجمندم جناب دکتر ملکزاده هم داریم که در سفر تحقیقاتی تشریف دارن. سلام عرض میکنم خدمت شما. منم خدمتشون سلام عرض میکنم، امیدوارم که خوب و خوش باشن. اگر جناب دکتر ملکزاده شما هم نکاتی داشتید، باعث افتخار هست که ما به عنوان یک شاگرد کوچکتر از شما گوش جان به شما هم بسپاریم اگر فرصت داشتید، چون میدونم در سفر هستید، برای همین اصرار نمی کنم. ممنون جناب دکتر. برای من حالا این سوالی که تقریبا پیش میاد اینه که خب ما با یه زیست بوم فرهنگی در ارتباطیم که خب به هر یه سری سایت های باستانشناسی داره، یه سری اطلاعات حداقل از آشوری ها، حالا یونانی های مقدار متأخرتر، شاید برای دوره اواخر دوره مادی رو میتونیم بهش بیشتر اشاره کنیم. چه ارتباط فرهنگی، یعنی چه آثار فرهنگی، حالا این ارتباط فرهنگی میتونه از سفال ها فهمیده باشیم یا از داده های دیگه ای که در حوزه باستانشناسی داریم، با میان رودان داشته مادها، و چه ارتباط فرهنگی با سایر تمدن‌ها درون فلات ایران، یا حتی مثلا سکاها که حالا سکاها خب بیشتر عبوری بودن، یعنی میمدن جنوب میرفتن، یعنی شاید اسکانه یا اقامت دائم نداشتن، این بیشتر حفاریات هم این رو نشون داده، ولی چه ارتباط فرهنگی میان در اصل مادها با تمدن‌های میان رودان و سایر تمدن‌ها در خود فلات ایران داشتن؟ این مادها دو جنبه، یکی اقوام محلیه که مثل پادشاهی مانا، پادشاه الیپی که به نظر میرسه حداقل از جنبه معماری مادی تداوم همون معماری تالارهای ستوندار باشه که اولین بار در محوطه حسنلو در شمال غرب شکل میگیره، بعدها در بابا جان تپه احتمالاً از پادشاهی الیپی ما سراغ داریم، و به خاطر ارتباطاتش توسط نوشیجان مراحل تداوم و تکامل همین طرح هاست. بنابراین با فرهنگ های محلی مطمئنن روابط گسترده داشته. سنت سفالگریشون که همون سنت سفال نخودی ساده است که تمام اقوام اسراهن منطقه داشتن، تو زمین های مختلف ارتباط وجود داشته، ولی اشاره کردم این پیش زمینه رو داشته باشین، چون مواد فرهنگی به مقدار بسیار محدود به دست اومده در مورد معماری و سفالش میتونیم صحبت کنیم، ولی ارتباط های دیگه شو نه. اما از بیرون از منطقه بیشترین ارتباطشون با آشور بود.
آشور حتی در مقاطعی در دوره تیگلات پیلیسار سارگون و دوم منطقه همدان اصلا بخشی ملحق شده بود به قلمرو آشور. آشوری ها حضور مستقیم در بعضی از مناطق داشتن، غربی رو اصلا تسبستان آشوری بود، در بعضی از مناطق دیگه هم که شما در گزارش های لشکرکشی شاهد هستین تقریبا هر سال به مناطق غربی ایران لشکرکشی کردن. آثار مختلفی دارن. در خود نوشیجان سه تا اثر مهر یا مهری مهمی که به دست اومده، سه تاشون هم موتیفای نقشمایه هاشون بین النهرینیه. در محوطه حاجی خان مهری به دست اومده به احتمال خیلی زیاد اصلا خودش ساخت بین النهرینیه. در زمینه های مختلف، چون آشور تمدن بسیار بزرگ پیشرفته بود دیگه، مهمترین الگوی تمدنی بود که اقوام محلی در اختیار داشتن و به خاطر همین ارتباط ها، که البته ارتباط ها بعضی وقتا به نفع خود منطقه هم نبود، چون سیاست آشوری سیاست غارت و تجاوز و بهره برداری خیلی بیرویه بود، ولی با این حال به خاطر ارتباط هایی که با آشور داشتن، یکی از دلایلی هم که اشاره میکنه اصلا در بحث تشکیل دولت هم تا حدودی متأثر از همون ساختارهای سیاسی آشوری ها بودن و همین خاطر بیشترین ارتباطش به غیر از منطقه با مناطق آشور جدید بود. هرچند منابع تاریخی میگه با بابلی هم در اون مراحل پایانی ارتباطهای سیاسی داشتن، ولی خیلی نمیشه ارتباطهای فرهنگی رو بینشون پیدا کرد، هرچند بابل و آشور از نظر فرهنگی همگونی خیلی زیادی رو دارن، ولی بیرون از این بعید به نظر میرسه ارتباط خیلی زیادی داشته باشن، مگر اینکه حالا قیزقبان هم جز حوزه تمدنی مادی، فرهنگ مادی، در زمینه تراش و سرستونش مطمئنن از سنت‌های آسیای صغیر که اونا غرب آسیای صغیر جز حوزه فرهنگی یونان بود، از اونا هم تأثیر گرفتن، ولی میگم باز چون داده هامون داده های بسیار محدودیه، اینایی که اشاره کردم مستنده، ولی بیش از این متاسفانه نمیتونیم مثلا در ارتباط با اورارتوها صحبت کنیم یا مثلا در مورد اورار ایلامی ها چقدر ارتباط داشتن، محدودیت داریم. ممنون جناب دکتر. خیلی میگم خیلی جالبه، یعنی مثلا ما تو همزمان تمدن های پیرامونی، خب اطلاعاتمون بد نیست، اورارتور یا آشور یا غیره، ولی یه مقدار به مادی میرسیم کمه. همین الان حالا فرمودید یه اشاره کوتاهی بهش کردید، خب شواهد علمی باستان شناسی برای شناخت بیشتر خیلی مهمه، ولی ما الان سایت های اصلی که در ایران در حال کار شدن هست در حوزه سایت های مادی، آیا اصلا چیزی داریم؟ یعنی به غیر از اون کاری که جناب دکتر ملک زاده انجام دادن در حکمتانه، آیا سایت های پیرامونی یا سایت های دیگه ای هستش در ایران جزء منابع اصلی داده های باستان شناسیمون باشه در حوزه مادی؟ اشاره کردم محوطه نوشیجان، محوطه گودین تپس، حاجی خان مشتپس، یلفان، تپه ازبکی تو فلات مرکزی زاربلاغ و واسون کهک، همزمانش میتونه شمشیرگاه باشه، محوطه های وجود دارن. البته تپه قبرستان بی سیل کم تقریبا مربوط به همین دوره است، هرچند به نظر میرسه یک فرهنگ خاص در اونجا وجود داشته باشه که نمیشه خیلی از داده‌هاش برای مناطق دیگه استفاده کرد. بعد متاسفانه یه مشکل دیگه هم تو اینجا هست، خیلی از این محوطه کلیدی مثل نوشیجان تپه مربوط به دوره قبل از پادشاهی اصلیشه، از اون دوره پادشاهی است، چون مربوط اون دولت ها ایالت های مستقله. زمانی که پادشاهی شکل میگیره ما انتظار آثار خیلی بزرگتری در شأن یک پادشاهی هستیم، اینجاست که متاسفانه بیشتر ابهاماتمون وجود داره که ما انتظار داریم قدرت متمرکز شده باشه، اون مراکز ایالتی تبدیل به پایتختای بزرگ شده باشه، ولی متاسفانه اینو شو فعلا نداریم، ولی کاوشای میگم حکمتانه که انشالله گسترش پیدا کنه مطمئنا میتونه به نتایج خوبی برسه. هر چند اشاره کردم متاسفانه تپه مصلا که به نظر من محتمل ترین گزینه برای هرگشه به صورت کامل از بین رفته، حالا نشد اسلایدها رو در خدمتتون باشیم، در کلن حتی در قسمتی نزدیک 5-6 متر صخره برداری هم شده، ولی زیر بافت سنتی به احتمال خیلی زیاد آثاری داره. یکی از دلایلی هم که میگم خیلی پذیرفته شده است که احتمالاً از بین رفته، شما تا
توصیفاتی که مهندسان رومی از آثار هخامنشی حکمتانه کردن در حد نزدیک به 120 هزار متر مربع است. اونم باز معماری که از سنگ حالا پای ستوناش رو در موزه داریم نشون میده. شما پای ستونای 2 متر 3 متر مکعبی وسعت دارن، حتما یه تالار چند هزار متریه. وقتی تالار چند هزار متری باشین شما چند ده هزار متر بناهای حاشیه‌ای دارین. از این آثار هخامنشی هم شما 1 متر پابرجا، لایه پابرجا ندارین، اونم با اون شکوهی که اون معماری داشته. طبیعتاً نباید انتظار داشته باشیم معماری خشت و گلی مادی خیلی پابرجا بمونه، مخصوصاً در اون دوره پادشاهیشون، دوره واقعاً کوتاه مدتیه. شما نباید انتظار داشته باشیم مثل دوره هخامنشی یا دوره‌های دیگه خیلی بناهای یادمانی، کتیبه، نگارش، اون تأسیسات ساخته، اون چیزایی که معمولاً برای تمدن‌های بزرگ آشور برای خودش نزدیک 2000 سال قدمت داره، ایلام چند هزار سال قدمت داره، بابل همینطور. و همین خاطر از مات هم نباید خیلی انتظار بزرگ داشته باشیم با توجه به اون دوره زمانی کوتاه مدتی که به صورت یک ساختار مستقل حیات داشتن. بسیار سپاسگزارم جناب دکتر. حالا در مورد بحث تحولات اجتماعی چی؟ ما از منابع آشوری و حالا شواهد باستانشناسی شاید کمتر، ولی تو منابع آشوری در خصوص آیین‌های مذهبی در دوره ماد یا مذهب دوره ماد اطلاعاتی داریم، یا چه حداقل چه میتونیم چه اطلاقی به مذهب دوره مادی انجام بدیم؟ اتفاقا در منابع آشوری هیچ اشاره به این موارد چه اجتماعیشون چه مذهبیشون نشده. متاسفانه اون حالا کتیبایی هم که از خودشون نداریم، تعداد اسامی زیادی هم بر جای نمونده که حداقل از روی تجزیه تحلیل اسامی افراد که معمولا در دوره باستان ترکیبی از نام خدا و نام یک واژه دیگه است، از اونم استفاده کنیم. به همین خاطر متاسفانه اگه بخوایم از بر اساس متون آشوری بگیم تقریبا هیچی. ولی داده های باستانشناسی هست، ولی داده های باستانشناسی بدون چون مذهب و مسائل اجتماعی حتما داده های مکتوب لازم داره. نوشی جان کلن یک محبت به احتمال خیلی زیاد یک محبت مذهبیه. حاجی خان یک محبت مذهبی مثل نوشی جان فوقلاده است و چند مورد دیگه هم هست، ولی متاسفانه چون روایت های مکتوب نداریم، حتی مثلا مری بویسی که در مورد زرتشتیگری کار کرده اکراه داره، مثلا در حالی که نوشی جان خیلی شبیه به یه آتشکده است، آتشدان داره، ولی به زرتشتیگری نسبتش نمیدن، به دینی که مثلا شاید مربوط به خارجی بوده. ولی به نظر من با توجه به نمونه‌ای که در نوشی جان داریم، نمونه‌ای که در حاجی خان داریم و تداوم همین معماری در دوره اشکانی در قومس داریم و با توجه به روایتایی که افرادی مثل مری بویس و کسای دیگه میگن زرتشتیگری با مات ها وارد فلات شده، به نظر من زرتشتیگری یکی از محتمل ترین آیین هایی که در این دوره بوده. البته قبلا تصور میکردن زرتشت حالا قرن 6 اومده، ولی امروز بیشتر اتفاق نظر دارن که حدود 1100 در آسیای میانه بوده. به همین خاطر مادی ها میتونستن این سنت ها رو وارد فلات ایران کنن. به غیر از اون میگم، چون البته باز میدونیم که اقوام ایرانی در کنار اهورامزدا جگری به مذاهب دیگه مثل مهرپرستی و آنایتا پرستی هم بسیار بینشون متداول بوده، ولی میگم متاسفانه هیچ سندی که بتونیم به صورت قطع صحبت کنیم در اختیار نداریم. روایت های دوره های خیلی بعدم خیلی قابل استناد نیست. گوردخماشون به نوعی در بحث تدفین میشه استفاده کرد در بحث مذهبشون، ولی از دوره هخامنشی علارغم اینکه شاید مذاهب خاصی داشته باشن، ولی چون تنوع تدفینی دارن به نظر نمیرسه نوع خاصی از تدفین مربوط به نوع خاصی از مذهب بشه. و همین خاطر متاسفانه البته با توجه به آثار معماری احتمال میدم که زرتشتیگری یک آیین
متداول بوده در کنار مهرپرستی یا آناهیتا پرستی، ولی نه به اون صورت که بر اساس مدارک تاریخی همزمان با ماتها صحبت کنیم متاسفانه نداریم، در جایگاه نیستیم که چنین چیزی بگیم. دقیقاً، خیلی ممنون. آره واقعا دوره مادی برای حداقل برای مثلا در حوزه تاریخی، یعنی تاریخ نگاری، یعنی حالا منم بیشتر خب خودم علاقم تاریخ دیگه، یعنی خودم تاریخ خوندم، همیشه این مشکل رو داریم، یعنی اطلاعات و داده هامون در مورد مادها به قدری مخدوشه و به قدری ناقصه که اصلا یعنی این ارتباط، اینکه چگونه دوره مادی، یعنی ما بخشی از فلات ایران رو یا بخشی از ایران امروزی رو یک دفعه بعد از چند دهه یک دفعه دوره هخامنشی رو داریم، این ارتباط رو نمیتونیم خیلی راحت به هم وصل کنیم. حالا میگم همونطور که شما فرمودید، کم بودن اطلاعات بخشش به خاطر اینکه شواهد باستان شناسیمون متاسفانه حفاری در همه سایت‌ها انجام نشده، تعداد سایت‌های دوره مادی زیاده ولی متاسفانه امکانات کشور محدوده و این شاید هنوز به ما دریچه‌های بازتری رو روشن نکرده. جناب دکتر، در مورد زبان و کتابت، حالا خب میدونیم اینها هم خیلی شاید غیر علمی باشه، اگر به قول غربی ها خب خیلی سخت داره بهش پرداختن وقتی ما هیچ منبع مکتوبی نداریم، ولی خب بر مبنای اسامی که در دوره هخامنشی یا واژگانی که در کتیبه ها به دست اومده، برخی ها حالا مثل دیاکونوف یا غیره اطلاعاتی رو مثلا یه شناختی رو نسبت برای ما ایجاد میکنن نسبت به زبان مادی که زبان احتمالاً شمال غربی ایرانی، حالا احتمالاً باز هم ما که دکتر ملک‌زاده هم در برخی از آثارشون بهشون اشاره کردن، مخصوصا در دایره المعارف بزرگ اسلامی در اون کتاب جامعه تاریخ جامعه ایران، بیشتر ما حالا یه تیکه سیمین هم داریم، یه تیکه سیمینی هم داریم که در تپه نوشیجان پیدا شد که حالا برخی ها اعتقاد دارن که این خط میخی ممکنه خط میخی باشه که در دوره مادی استفاده شده باشه، ولی با اینکه میگم هیچ اطلاعات و موثق نیست و حرف شاید خیلی غیر علمیه، آیا میتونیم با توجه به این دیتا یا حرفای دیاکانوف یا حتی دکتر باغبیدی که الان در دانشگاه اوزاکا هستن، میتونیم یه چشم‌اندازی یه داشته باشیم که زبان مادی بازماندهش در ایران امروزی چیست، یا در ایران امروزی چه زبانهای نزدیک به زبان مادی هستن؟ حالا اگه شمال غربی باشه تاتی، تالشی، کردی، خیلی بلوچی حتی میتونه بهش نزدیک باشه، ولی آیا شناختی داریم؟ چون استرابون هم معتقده که زبان مادها با زبان پارسی‌ها، آریایی‌ها، باختری‌ها و سوغدی‌ها یکی بوده یا شباهت داشته یا همدیگر رو میفهمیدن، و تو منابع یونانی هم اینطوری بهش اشاره شده. نظر شما چیه جناب دکتر؟ ببین اولا مقدمه بگم، زبانشناسی حالا برای خودش یه علم تخصصیه، در وسط من که نیست، ولی با این حال اون چیزایی که من خودم اطلاع دارم میگم خدمت شما. ببین هر قومی که یه زبان خاص خودش داره، مادی هم قوم خیلی بزرگتری از پارسی ها بودن، تعداد بیشماری بودن، و برای شناخت زبان باید متن نسبتاً بلندی داشته باشیم. اون چه از ماتا در متون آشوری هست فقط اسامی جایی ها و نهایت چند تا افراده، خب بر اساس اونا طبیعتاً هیچ کدوم از زبانشناسان نتونستن تحلیل زبانی داشته باشن، فقط حدشون هم مطمئناً درسته که شاخه یا زبانهای ایرانی بود و به احتمال خیلی زیاد پارس با پارسی ها زبانشون خیلی به هم نزدیک بود، چون علارغم اینکه بخش مهمی از جمعیت فلات و مادی ها شکل می دادن و در امپراتوری هخامنشی هم نقش جایگاه ویژه‌ای داشتن، ولی در بین اون کتیبه‌های چند زبانه هخامنشی شما هیچ متنی که بتونه مادی ها مثلا برای خوندنشون باشه، مثلا تو بیستون که بخش مهمی مسائلش مرتبط با مات هاست، ولی شما یه زبان دیگه ای نداریم. به همین خاطر به نظر میرسه زبان پارسی باستان اینقدر به زبان مادی نزدیک بوده که میتونه سهم دیگر رو متوجه بشن. تنها اون چیزی که بر جای مونده کلمات اشاره کردم در متون آشوری و یه سری کلمات در پارسی باستان بر جای مونده که این کلمات پا ایرانی هن ولی پارسی نیستن، مثل بعضی از بحث شاه و مسائل سپاهیگری و دولت اینا
که نشون میده پارسی ها همان گونه که در معماریشون چیزهای دیگه از الگو گرفتن از ماتا، به نظر میرسه در بعضی از ساختارهای سیاسیشون، سپاهیگریشون از ماتا الهام گرفتن، کلمات تخصصی مادی وارد زبان پارسی باستان شدن. بنابراین از نظر زبانی ما در جای چنین جایگاهی هستیم. اما خط کتابت این خط اختصاصی میدونی، حتی در دوره کوروش و کمبوجی هم به نظر میرسه خطی مختص به پارسی ها نبوده. داریوشی که خیلی از ساختارها رو شکل میده به خاطر پرستیژ امپراتوری، یه خط ویژه هم تدوین میکنه. مات ها در اون قسمت اولیشون به صورت دولت های ایالت های کوچیک محلی بودن. ساختارهای متمدن و اون لوازم یک مدنیت شهرنشینی یکیشون خط تدوین شده است. مات ها به نظر نمیرسه در موقعیتی باشن که بخوان ضرورت باشه در مکاتباتشون تو این دوره، حتی قبل از مات و بعد از مات، زبان آرامی زبان بین المللی بود. آرامی ها بدون اینکه وابسته به یه دولت یه ساختار سیاسی باشن در مناطق مختلف حضور داشتن، زبانشون هم به عنوان یه زبان واسط برای آشوری ها، مانایی ها، مادی ها، بعدها دوره اخامنشی خیلی گسترده استفاده می شد. بنابراین مکاتباتشون هم می تونست به زبان آرامی صورت بگیره، به خط آشوری صورت بگیره. اون موردی هم که اشاره کردین در نوشیجان به دست اومده، اینقدر ناقصه که نه زبانش نه خطش قابل شناسایی نیست. و همین خاطر به نظر من بعید مات ها چون فرصت تاریخی کوتاهی داشتن تونسته باشن خطی مختص به خودشون ایجاد کرده باشن، همان وضعیتی که ما در پادشاهی ماننا داریم، پادشاهی الیپی داریم و دوره اولی هخامنشی داریم. به همین خاطر به صورت خلاصه زبانشون یک شاخه خیلی نزدیک به پارسی باستان بوده، به احتمال خیلی زیاد خط نگارش مختص به خودشون نداشتن تو مکاتباتشون، به احتمال خیلی زیاد مثل ماننایا از آرامی یا میخی آشوری استفاده میکردن. بسیار سپاسگزارم جان ویکتور، ممنون از این جنبندی و از این توضیحاتی که در مورد مادها و تمدن ماد فرمودید. من اگر اجازه بدید از دوستان که سوالی دارن یا نکته‌ای دارن در خدمتشون باشیم. اگر دوستان سوالی داشتن در کنار بنویسن یا خودشون. بله جناب آقای جلیل مهدی بفرمایید، در خدمتتونم. خودتون آمیوت کنید، خودتون رو معرفی کنید برای جناب دکتر و دیگران و در خدمتتون هست. سلام عرض ادب، صدای من میاد؟ بله صداتون عالی میاد. موفق باش. من مهدی هستم، دانشجو جامعه شناسی. خیلی متشکرم از مباحثتون، خیلی ممنونم. حقیقتش من خیلی سوالات خیلی مختلفی توی ذهنم هی داشت در واقع مرور میشد. یکی از سوالاتی که حالا خیلی هم وقتی عزیزان رو نمیخوام بگیرم، یکی از سوالاتی که خیلی الان ذهنم رو مشغول کرده این هستش که خب ما در واقع الان متوجه شدیم که گویا که مادها با آشوری ها و بابلی ها خیلی حالا مراودات جنگی و در واقع مراودات این مدلی داشتن، ولی ما از اونها خیلی آثار مختلفی داریم. میخوام ببینم که چرا این مادها مثلا در معماری، خب مثلا اونها خیلی برای ما شناخته شده تر هستن، اما چرا این شناخته شدگی برای مادها وجود داره؟ یعنی چرا مادها معماریشون اونقدی نتونست که پابرجا باشه حداقل؟ یعنی شما فرمودین آقای دکتر که اون در واقع ساختی که داشتن، چون بعدن روش معماری دیگه اومده، این ساخته از بین رفته. میگم چرا مادها نتونستن این کار رو بکنن؟ آیا اون به اون علم نرسیده بودن؟ آیا زمان بهشون فرصت نداده؟ و اینکه اجازه دارم یه سوال دیگه هم بپرسم؟ بفرمایید. سوال دومی که می‌خواستم بپرسم اینه که چرا ما، البته یه اشاره شد در بحث آخر، اینکه ما چرا اساساً هیچ سند مکتوبی از مادها نداریم؟ یعنی باز دوباره می‌خوام برگردم به همون ارتباط بین در واقع بابلی‌ها و آشوری‌ها، می‌خوام اونا این مکتوبات رو داشتن، چرا مادها مثلا از اونها یاد نگرفتن یه چیزی رو کتبی بکنن؟ من خیلی عامیانه دارم میپرسم، یعنی حقیقت عذرخواهی میکنم که تو شاید خیلی علمی سوال نمیکنم، میخوام ببینم چرا مثلا یاد نگرفتن ازشون بنویسن؟ یعنی ما یه چیزی داشته باشیم، یا شاید از اکتشافات کم باستانشناسی باشه. عذرخواهی میکنم که طولانی شد، خیلی ممنونم ازت.
ببینید، مقایسه باید از نظر منطقی مقایسه درستی باشه. همون گونه که اشاره کردم، امپراتوری آشور یه امپراتوری 2000 ساله است، آشور قدیم میانه جدید. البته آشور جدیدش فقط مقیاس امپراتوریه. بنابراین مقایسه یک امپراتوری بزرگ که در یک مقطعی حتی شامل مصر هم می شده با یک دولت محلی که در یک مقطع کوتاه 50 ساله تبدیل به پادشاهی بزرگ میشه، مقایسه خیلی درستی نیستش. فرصت مادیا فرصت تاریخی نداشتن. اگه فرصت تاریخی می داشتن، چون خود هخامنشی‌ها در خیلی از موارد میراث‌بر مادی ها شدن، مادی ها میتونستن، تعدادشون هم قلمروشون گسترده تر از پارسی ها بود. ولی شما تصور کنین 585 از جنگ با لیدی ها خلاص شدن، 550 توسط کوروش ساقط شدن. یعنی یک دوره 35 ساله اصلا دوره نیست که، یه دوره پادشاهیه یک نفره. شما با آشوری که از حدود حداقل 2300-2200 قبل از میلاد شروع میشه اصلا مقایسش نکن. بابل هم همینطور، با دولت‌های دیگه هم همینطور. شما وقتی نگارش که لازم باشه، نگارش لازمه یک ساختار شهرنشینیه، یک جامعه پیچیده پیشرفته است. مادها بیشترشون کشاورز دامدار بودن. آشوری‌ها که دارن بهشون اشاره میکنن، تمام چیزایی که از مادی‌ها حالا به غنیمت میگرفتن، خراج میگرفتن، هدیه میگرفتن، بیشتر دام بود. یعنی بخش مهمش دامدار بودن. چنین جامعه‌ای خیلی نیاز به نگارش اختصاصی برای خودشون نیست. خودتون میدونین حالا در مثلا به مرحله خط بین النهرین برسه چند هزار سال طول کشید از مرحله خط تصویری تا یک خط الفبایی پیشرفته. به همین خاطر نباید اصلا از ماتا چنین انتظاری داشته باشیم. فرصت تاریخی لازم رو مطمئنه نداشتن، وگرنه تجارب آشور رو داشتن، تجارب اورارتو داشتن، تجارب اقوام مختلف یونانی که باش درگیر شدن رو داشتن، میتونستن چنین مراحلی برسن، ولی فرصت چنین چیزی رو پیدا نکردم. مثل که مثلا امروز کسی متولد میشه در کودکی فوت میکنه، هیچ وقت دیگه فرصت تاریخی اون یافته هایی که مثلا یه فرد بزرگسال بهش میرسه نداشتن مادیا. بسیار سپاسگزارم. خیلی متشکرم. خواهش. ممنون مهدی جان. متشکرم. یک سالی هم دوستان فرمودن، اگر بخوایم تاریخی را برای تأسیس دولت ایران، یعنی منظور دیوان سالاری ایرانی، مشخص کنیم، آیا میتونیم این تاریخ رو در دوره ماد جستجو کنیم یا همون دوره هخامنشی رو باید اطلاق کنیم؟ شما چه تاریخی رو برای تأسیس دولت ایران یا دیوان سالاری ایرانی صحیح میدونید؟ اگه بحث مال فلات ایران باشه، مطمئنن ایلامی ها پیشتاز تمام این دولت ها. یه ساختار خوب پیچیده در بعضی دوره ها در حد بین النهرین جنوبی هم فتح کرده بودن، ساختار پیچیده داشتن، بحث دیوان سالاری رسیدن. در دیوان سالاری هخامنشی هم نقش خیلی مهمی داشتن ایلامی ها. اما اگر اقوام ایرانی زبان رو در مد نظر قرار بدیم، به نظر من مادها با توجه به اون ساختاری که داشتن، ساختار اجتماعیشون، ساختار سیاسیشون، نرسیدن خیلی دیوان سالاری پیچیده که مد نظر شماست داشته باشن. به احتمال بسیاری از اینا مربوط به دوره داریوش و بعد از داریوشه که ساختارهای اداری، اقتصادی، نظامی شکل مدون و درستی به خودش میگیره. سپاسگزارم جناب دکتر. جناب آقای سروش سهرابی هم سوال دارم. بفرمایید خودتون جناب سروش، صداتون رو میوت کنید تو در خدمت باشید. سلام عرض میکنم و خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. عرض شود که من یه سوالی داشتم با توجه به تخصص آقای دکتر. میخواستم بپرسم، ظاهراً آقای دیوید استرناخ که نوشجان تپه رو ایشون صدا کار باستانشناسیشون انجام داده بودن، ایشون بعد از انقلاب ظاهراً باز میان اونجا رو بازدید میکنن و روی به اصطلاح تئوری هایی که داده بودن یه تجدید نظرایی میکنن. آیا شما آگاه هستین، یعنی حالا میدونید که این
به اصطلاح اصلاحاتی که ایشون انجام دادن، روی نظرشون روی نوشیجان تپه چیپ چه چیزایی بوده. یه سوال دیگه هم که داشتم اینه که همونطور که میدونید خیلی بحث هست سر اینکه اون کتیبه ضد دیو خشایارشاه راجع به اصطلاح نوشیجان تپه هست، چون وقتی که باستانشناسا اونجا رو باز کردن کاملا سالم بوده، پر شده بوده با سنگ‌هایی و به نظر میاد که حالا یه اختلاف عقیدتی و مذهبی بوده که اونجا رو نه خرابش کردن ولی پرش کردن، متروکش کردن. آیا شما هم بر این عقیده هستین که این میتونه مرتبط باشه با کتیبه ضد دیو خشایارشاه؟ خیلی ممنونم. خواهش میکنم. خب منم سلام عرض میکنم. ببینین آخرین نوشته علمی که سرناخ داشتن کتاب معماری نوشیجان جلد یک نوشیجان بود که 2005 نگاشتن، دیگه آخرین مطالب منتشر شده علمیشونه که من ترجمه کردم، توسط دانشگاه بوعلی منتشر شده. اون دکتر کاظم‌زاده‌ام که اشاره کردن اشیا نوشیجان، اونم جلد سومش بود. خب این سرناخ اومده بود بازدید کرد، ولی آخرین یافتاش تو همون جلد اول کتاب نوشیجان که ترجمه کردم منتشر شده هست. این از این نظر چیز جدیدتری از اون اعلام نکردن. بعد سوال دوم اشاره کردین در مورد ارتباطش با کتیبه دیو. بر اساس همون کتاب، بر اساس تمام گاهنگاری‌هایی که جدیدی هست، استقرار دوره اصلی نوشیجان حدود 650 به اتمام میرسه. کتیبه دیو خشایارشاه خیلی خیلی جدیدتر از اون مسئله است. به همین خاطر در ارتباط با اون مسئله کتیبه دیو مطمئنن نیست، چون تاریخش همه نقل قولها تمام گاهنگاری‌ها مخالف این مسئله است. اما در مورد تغییر مذهب یا هر چیز دیگه، با توجه به مقاله‌ای که مقایسه کردم با نمونه‌هایی از دوره اشکانی در قومس و نمونه‌هایی که جای دیگه پیدا شده، به نظر میرسه اون انباشت یک سنت متروک سازی محوطه‌های مذهبی بوده. یعنی به هر دلیلی، چه جابجایی قومی باشه چه ساخت بنای جدید باشه، به نظر میرسه برای اینکه بنای مذهبی تقدس داشت، احترام داشت، آلوده نشه، میومدن با شیوه بسیار ویژه، پرهزینه، زمانبر این بنا رو متروک میانباشتن، هم از بیرون هم داخل، که بعدها دوچار آلودگی نشه. اینو در نوشیجان تپه داریم، به نوعی در حاجی خان داریم، تا دوره اشکانی هم سه تا بنای بسیار مشابه معبد مرکزی بعد از البته گذشت 600-700 سال در قومس با همون پلان، با همون ویژگی ها چنین روندی برای پر شدنش طی شده، هم از داخل هم از بیرون. به همین خاطر به احتمال خیلی زیاد یک رسم متروک سازی بنای مذهبی بوده، حالا به هر دلیل یکش میتونسته ترک محوطه باشه. خیلی سپاسگزارم. ممنون. خواهش میکنم. یکی از دوستانم جناب دکتر سوال فرمودن، جناب آقای آبدنیا، عرض سلام و ادب خدمت دوستان. در جایی از صحبت استاد به مناطق فعلی حضور کردها اشاره شد، آیا درباره ارتباط بین اقوام ماد، قومیت یا تمدن ماد با کرد اگر امکان داره یه تبیینی بفرمایید؟ ببین، ما منطقه‌ای که امروز کردها توش حضور دارن، کردستان، اقلیم کردستان عراق، شمال سوریه، جنوب شرق ترکیه، نزدیک به 4 تا استان تا جنوب شرق ترکیه است. خب این مناطق قبل از ماد، منطقه اربیل که از مراکز اصلی حاکمیت آشور بود، اقوام ایرانی درش حضور نداشتن. شمال سوریه هم همینطور، جنوب شرق ترکیه که پادشاهی اورارتو بود، اقوام هوری نژاد و هوری زبان درش حضور داشتن. خب ولی در بر اساس کتیبه بیستون، اربیل یکی از مراکز کردها بود، ببخشید مراکز ماتها بود، نشون میده بعد از ساقط شدن آشور و پادشاهی اورارتو، ماتها به قلمروها نفوذ کردن، این مناطق رو تصرف کردن. در این که اقوام کرد ایرانی زبانن، ماتها ایرانی زبانن،
و در اینکه حوزه گسترش اقوام کرد دقیقاً منطبق بر حوزه گسترش پادشاهی مناس و این اقوام ایرانی زبان به احتمال بسیار زیاد در دوره ماتها گسترش پیدا کردند. بنابراین به راحتی میشه نتیجه گرفت که این اقوام در این مناطق بازماندگان گسترش ماد و بازماندگان مطمئنن اقوام مادی هستند. به احتمال البته مطمئن که به احتمال بسیار زیاد. بسیار ممنونم جناب دکتر. به نظر شما دیدش میتونم جناب دکتر فتحی سال هم بودم، به نظر شما مهمترین درسی رو که میتونیم از دوره ماد بگیریم و به کار ایران امروزی میاد چیست؟ جناب دکتر فتحی دکترای جامعه شناسی دارن، علاقه شون به ارتباط تاریخ و مسائل امروزی است. ماتا اشاره کردم یکی از مهمترین تاثیرگذاریشون جنگ با والا ابرقدرت اون دوره آشور بود، تون تسلط و تجاوزات مکرر آشور به منطقه رو از بین ببره. بنابراین چون این مبارزه با ظلم و مبارزه با تجاوز و دولت‌های غاصب یا نیروهای غاصب یکی از ایده‌هایی بوده که در طول تاریخ بوده، همیشه هم هست، در آینده هم خواهد بود و نقش بزرگی که مادی ها در این زمینه داشتن طبیعتا خیلی میتونه تاثیرگذار باشه برای همه دوره ها، همه اقوام که نتونند به راحتی تسلط بیگانگان یا کسی که زور ظلم میکنن و بپذیرن و بتونن خود. چون آشوری ها شما سالنامه هاشون رو بخونین تقریبا هر سال به منطقه لشکر میکشیدن و غارت کشتارشون زبانزد دوره باستانه، خودشون هم بهش افتخار میکردن و همین خاطر ماتا تو این زمین نقش داشتن. طبیعتا انشالله بازماندگانشون هم بتونن همیشه چنین راهی رو ادامه بدن. بسیار جذاب گفتید جناب دکتر، ممنون از لطفتون. جناب دکتر ما معمولا در پایان برنامه از مهمانان عزیزمون یک سوال کلی و یه سوال میپرسیم که مخصوصا اساتیدی مثل حضرت عالی که در حوزه باستانشناسی میراث فرهنگی کشور سالها خدمت کردید و شاگرد پروراندید تو این کشور تو این جامعه، سوالی که داریم در مورد این که رویای ملی خودتون به عنوان یک استاد باستانشناسی، چه رویای ملی دارید، چه رویای ملی در ذهن دارید، چه رویای ملی دارید که در حال تربیت این دانشجویان و دانش آموزان هستید؟ خب به این تاریخ و فرهنگ داشته های و داشته های فرهنگی ریشه های ماست، باید به این ریشه ها تکیه کنیم تا به ایران پایدار برسیم و بتونیم در برابر چگه ریشه دار باشیم در برابر تندبات ها ناملایماتی که همراه همیشگی این سرزمین پرحادثه فلات ایرانه، بتونیم بیستیم. من به عنوان یه آرزو یه رویا بخوام داشته باشم، به تأسی از هخامنشیان آرزو دارم یک کشوری به دور از جلوه های گوناگون و دروغ و دشمن خشکسالی داشته باشم که همین امروزم و در طول دوره های مختلف بعد از هخامنشی هم همیشه از معضلات بزرگ این سرزمین بوده که انشالله به دور باشه این سرزمین از جلوه های مختلفش که یک زندگی مردم شاد و با سلامتی در پیش داشته باشن انشالله. بسیار سپاسگزارم، ممنون از این رویای ملی زیباتون. امیدواریم که سرزمینمون، کشورمون، مردممون همیشه دور باشن از دروغ و بیابی و بیابادانی و دور باشن از دشمنی و یه کشور، این کشور زیبا رو با این فرهنگ و تمدن ویژه‌ای که شما استادش هستید رو بتونیم با لذت درونش زندگی کنیم، با کشورهای همجوار، مردم همجوارمون با زیبایی با هم در کنار هم زندگی کنیم. خیلی ممنون جناب دکتر به خاطر وقتی گذاشتید، از همه دوستان هم سپاسگزارم. این برنامه هم بعدا در آپارات و یوتیوب و شبکه های مجازی که گذاشته شده خدمتون ارسال میکنیم جناب دکتر که بتونید برای دوستان دیگه ای هم که نبودن ارسال بفرمایید. خیلی زحمت دادیم خدمتون، امیدوارم آب و هوای خوبی دارم از شما باشید و آرزوی موفقیت دارم انشالله بتونیم خدمت بزرگی برای فرهنگ و تاریخ این کشور داشته باشیم.
ممنون، متشکرم از همه دوستان، دکتر ملک زاده و بقیه دوستانی که امروز در خدمتشون بودیم. ایام بخیر. خداحافظ.